امروز میخوام در مورد اشتباهاتی که شاید خیلی از دیجی ها به اون مرتکب بشن صحبت بکنیم. من یه لیست درست کردم و درباره 30 تا از اشتباهاتی که خیلی رایج هست و خیلی از دیجی ها شاید به اونم مرتکب بشن صحبت بکنیم. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید و اگر دوستی داری که در زمینه دیجینگ داره کار میکنه یا فعالیت میکنه حتما این ویدیو رو براش بفرستید. سلام دوستای عزیز، من دیجی ممسی هستم. خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب من. امروز میخوام در مورد یک موضوع خیلی مهم باهاتون صحبت بکنم. ما دیجی های خیلی زیادی داریم که در سبک ها و جاهای مختلفی دارن فعالیت میکنن. فرقی نمیکنه که کجا باشید، توی جای ثابت باشید یا دیجی هستید که همیشه جاهای مختلف رو تجربه میکنید، مهم اینه که یک سری اشتباهات مشترک هست و ما می‌خوایم امروز در مورد اونا صحبت بکنیم. امیدوارم که این ویدیو رو تا آخر ببینید و بتونید 4 تا چیز ازش یاد بگیرید. یادتون باشه اگر این ویدیو بهتون کمک کرد حتما دکمه لایک رو بزنید. اگرم هنوز پیج منو سابسکرایب ندارید حتما اینجا سابسکرایب کنید تا وقتی من ویدیویی رو منتشر کردم حتما با خبر بشید و بتونید ببینید. اولین اشتباهی که من خیلی دیدم و اوایل خودم هم خیلی مرتکب می‌شدم، یادتون باشه اسم این اشتباه ها میذارم رنگ قرمز. توی میکسر تمام دیجی ها همینطوری که توی این عکس این بغل دارم بهتون نشون میدم LED هایی داریم که از رنگ سبز به رنگ زرد و به رنگ قرمز میرسه. حواستون باشه اگر جایی شما رنگ قرمز رو دیدید بدونید موزیکتون داره با صدای بد پخش میشه. دقیقا مثل یک عکسی میمونه که انقدر توش نور زیاده و شما نمیتونید تشخیص بدید کسایی که توی اون عکس حضور دارن کیا هستن. در مورد موسیقی هم دقیقا همین موضوع صدق میکنه. اگر به رنگ قرمز رسیدید توی میکسرتون بدونید که دارید صدای بد رو به گوش شنوندتون میرسونید. فراموش نکنید هیچ وقت نباید به رنگ قرمز برسید. رنگ قرمز یعنی خلاص. دومین اشتباه خطرناکی که دیجی ها احتمال داره به اون مرتکب بشن، خراب کردن ضرب ها، یعنی که شما دو تا موزیک رو نتونید موقع میکس کردن بیتاشو روی هم بندازید، یه خورده عقب جلو بشه و باعث بشه شنونده خورده سردرگم بشه. برای اینکه این اتفاق براتون نیفته خیلی راحت شما میتونید از دکمه سینک و مستر استفاده بکنید. آهنگی که در حال پخش هست و شنونده شما داره میشنوه به عنوان مستر شناخته میشه و آهنگ بعدی که شما دارید انتخاب میکنید و میخواهید بعد از اون میکس بکنید به عنوان سینک. حالا توی نرم افزارهای مختلف و دستگاه‌های مختلف شاید اسمش فرق بکنه، ولی یکی از اشتباهات رایجی که دیجی ها انجام میدن اینه که ریتم ها رو درست روی همدیگه نمیندازن و این یکی از بزرگترین اشتباهاتی که دیجی ها انجام میدن. شماره 3، استفاده از موزیک ها با کیفیت پایین. خیلی وقتا شاید شما موسیقیتون رو از روی یک ویدیو کانورت کنید و بردارید. این یعنی واقعا فاجعه. شما هر موسیقی رو که پخش میکنید باید بگردید و با بالاترین کیفیت اینو پخش بکنید. حالا من نمیگم حتما آهنگتون MP3 320 باشه، ولی حداقل کیفیتی که شما باید پخش بکنید MP3 128. خیلی وقتا من میبینم خیلی از عزیزان آهنگایی رو پخش میکنن که شاید یک سری گروهای موسیقی نواختن به صورت اجرا ضبط شده و اونا رو مجبورن توی اجراشون پخش بکنن. بگردید و با کیفیت ترین رو پیدا بکنید. اگر احساس کردید موسیقی رو دارید پخش میکنید کیفیتش پایینه، خیلی راحت میتونید توی نرم افزارها و توی DAW هایی که موجود هست کیفیت این کار رو تغییر بدید. به زودی یک ویدیو براتون درست میکنم که چطوری با هوش مصنوعی شما کیفیت آهنگاتون رو بتونید یک دست کنید، البته به شرط اینکه اینجا رو سابسکرایب کنید و دکمه لایک هم بزنید. اینجوری شاید ویدیو رو به زودی میسازم. یه سرما خورده بودم، یه ذره صدام گرفته بود، یه خود فعالیتمون کم شده بود. مرسی از لایک، مرسی از سابسکرایبتون. آماده نبودن برای یک اجرا. خب این آماده نبودن میتونه چند تا موضوع مختلف رو با هم به همراه داشته باشه. یکیش میتونه نداشتن برنامه روشن باشه، یعنی که شما شروعتون رو میخواید چجوری داشته باشید، وسط برنامه‌تون، اوج برنامه‌تون و برای تموم کردن برنامه‌تون برنامه‌ریزی نکرده باشید. ترتیب و انتخاب برای پخش آهنگ‌ها میتونه جزء برنامه شما باشه. نداشتن تمرین کافی. یک دیجی باید با تمامی تشکیلات خودش، دستگاه‌های خودش آشنا باشه. میکسر، هدفون، پلیر، کنترلر، افکت‌ها، سامپلرها، هر آن چیزی که برای اجرا ازش استفاده می‌کنید شما باید 100% در موردش شناخت داشته باشید. اگر یک کدوم از اینا رو درست نتونید ازش استفاده بکنید، احتمال 99.9% شما به مشکل فنی در اجراتون خواهید خورد. عدم آمادگی برای تغییرات غیرمنتظره. شاید در طول اجراتون برای دستگاه شما مشکلی پیش اومد،
شاید یه لحظه مجبور شدید یک آهنگی رو که یک عده خاصی ازتون درخواست میکنن رو سریع انتخاب کنید. برای همه اینا باید آماده باشید. عدم آشنایی با مخاطبین، یعنی شما مخاطبتون رو نمیشناسید، یک جا برای یک اجرایی رفتید و قبلش نمیدونید که چه سبکی گوش میکنن، اصلا اینا کی هستن، اصلا این ایونتی که من دارم میرم به چه مناسبتی هست، و شما موزیک هایی که برای اون همایش باید داشته باشید رو همراهتون نداشته باشید، و این خیلی نکته منفیه. اشتباه شماره 5، بالا و پایین بردن صدا در طول اجرا. کاری ندارم به زمانی که شما با یک افکتی دارید با فیدرتون بالا پایین میکنید صدا رو، نه شاید اون یک افکتی که شما حالت گیت رو دارید بهش میدید، نه زمانی دارم صحبت میکنم که شما یک آهنگ رو میکس میکنید و وقتی که آهنگ بعدی میکس میشه گوش شنونده احساس کنه چقدر صدا کم شد. اینجاست که شما باید با 3 تا گزینه آشنا بشید: لو فرکانس، های فرکانس و مید فرکانس. فرکانس های پایین، فرکانس های بالا و فرکانس های میانه. این فرکانس ها رو شما میتونید از طریق اکولایزر کنترل بکنید. زمانی که شما از یک هدفون خوب یا یک مانیتور خوب استفاده بکنید خیلی راحت میتونید تشخیص بدید که کدوم آهنگ کدوم یکی از محدوده فرکانسی رو کم داره. تمام این تجربه ها توسط شنیدن موسیقی و استفاده از اکولایزر در جاهای مختلف شما کمک میکنه تا تجربه استفاده از اکولایزر رو پیدا بکنید. هیچ ترسی نداره. توی خونه وقتی دستگاهتون رو وصل میکنید و دارید تمرین میکنید خیلی راحت میتونید با این اکولایزر بازی کنید و متوجه بشید که کدوم یکی از اون ناب‌ها اون فرکانس مد نظر رو کم یا زیاد داره. اغلب پیش میاد که دی‌جی ها بعد از اینکه برنامه‌شون تموم میشه با خبر میشن که به سیستم صدا آسیب رسیده. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه شما دقت نکردید کجا کدوم محدوده فرکانسی رو باید کنترل بکنید. اشتباه شماره 6، زمانی هست که شما دارید از لپتاپی استفاده میکنید که لپتاپ شما مشکل باتری داره. خیلی وقتا ما میبینم بچه‌ها دارن کار میکنن، پلی میکنن، یه لپتاپی دارن که شارژر بهش وصله. اگر اون شارژر جدا بشه چه اتفاقی میفته؟ دستگاه خاموش میشه و این باعث میشه که همه برگردن به سوی شما که چی شد. پس از یک لپتاپی استفاده بکنید که حداقل بتونه نیم ساعت شارژ نگه داره. یه چیز دیگه هم اینه که بچه‌هایی رو می‌بینم که از هاب استفاده می‌کنن برای اینکه کابل‌های USB شون رو متصل بکنن و اون هاب باید حتما بچه‌ها هابی باشه که آداپتور داشته باشه، به خاطر اینکه وقتی شما از یک USB دستگاهتون به یک هاب حالا 3 تایی 4 تایی وصل می‌کنید اون ولتاژ رو میاد تقسیم می‌کنه بین اون 3-4 تا. زمانی که شما یک هابی داشته باشید که هابتون آداپتور داشته باشه دیگه اون ولتاژ رو از لپتاپ شما استفاده نمی‌کنه، میاد از ولتاژی که از آداپتور داره میاد استفاده می‌کنه و به این باعث میشه که بار کمتری روی دوش کامپیوتر شما باشه. اشتباه شماره 7، کپی کردن سبک دیگران. خیلی وقتا میشه دیجی ها رو میبینیم میرن توی یک مجلسی یک دیجی دیگه داره کاری انجام میده، توی محوری یه جایی حالا یه رکوردر یا موبایلی. من خیلی این صحنه رو دیدم، کسایی که اومدن، حالا من یه جا داشتم کار میکردم، طرف میبینم که داره ضبط میکنه یا هر چیزی. خب اشکال نداره، آدم ها میتونن ایده بگیرن از هم دیگه، ولی اینی که شما عیناً کاری که یک نفر دیگه رو انجام میدید انجام بدید از لحاظ هنری هیچ ارزشی نداره. کپی کردن از روی دیگران میتونه از ترتیب میکس کردن آهنگ ها، حتی برخورد اون آدم با مخاطبینش باشه، از دیالوگ هایی که استفاده میکنه، تک کلام هایی که هست، اینا همه میتونه کپی کاری باشه. یه دیجی موفق باید به دنبال سبک منحصر به فرد خودش باشه. وقتی که میگن فلانی اومد دیگه فلانی اومد، شما نباید کپی یک کس دیگه باشید. حالا اگر کسی از روی شما کپی کرد اب نداره، توی که انقدر هنرمند بودی که سبکی رو برای خودت درست کردی مطمئن باش که بهترش هم میتونی بسازی. بارها پیش اومده ما بچه‌ها داشتیم کار میکردیم با کامپیوتر، قبلا نرم افزارها انقدر خفن نبودن که انقدر راحت اتو سیو داشته باشن و نمیدونم بکاپ داشته باشن اینا، یه پروژه یهو میپرید. خب سیستم‌های کامپیوتری ما هم خود ضعیف بود قدیم، اینقدر ما با ویندوزهای قدیمی‌تر کار میکردیم، CPU و رم‌های قدیمی‌تر، هاردای سرعت پایین، یهو وقتی پروژه میپرید به جای اینکه بزنیم تو سر خودمون همیشه من میگفتم هم اشکال نداره بهترش رو میسازن. شما هم اگر دیدید دارن از روی ستتون کپی میکنن هیچ اشکالی نداره، تو آدم هنرمندی هستی که دارن از روی کپی میکنن، پس 100% میتونی بهترش رو بسازی. اشتباه شماره 8، بالا رفتن صدا از حد مجاز. هر سالونی، هر مکانی، هر لوکیشنی یک سری قوانین خاص خودش رو داره از لحاظ صدا برداری. وقتی شما توی هر لوکیشنی دارید برنامه اجرا میکنید یک صدا برداری اونجا هستش که اون تجهیزات رو اونجا گذاشته. حالا بعضی وقتا ساند سیستم های بزرگ هست، بعضی وقتا ساند سیستم های کوچیک، جمع و جور شد خودتون دوتا بلنگو داشته باشید و اینا. اگر صداتون از حد مجاز بالاتر بره احتمال داره که به اون سیستم صدا یا PA آسیب برسه. سیستم های PA سیستم هایی هستن که برای انتقال صدا به مقیاس بزرگ استفاده
زده میشن. حالا میتونه توی یک همایش باشه، میتونه یک فستیوال باشه، میتونه هر ایونتی باشه. زمانی که شما دارید از سیستم های بزرگ استفاده میکنید باید حواستون باشه که چه مقدار سیگنال رو دارید برای اونا میفرستید و چه محدوده فرکانسیتون بالا میره. حالا کسایی که حرفه‌ای هستن یک دستگاهی هست حالا مثل مولتی بند کامپرس که روی مستر قرار میدن و حالا اگر دیجی از این حدی هم صداش بالا پایین بره اونو کنترل میکنن، ولی خب اگر شما خوب میکس بکنید و گوش خوبی داشته باشید دیگه احتیاج نیست که از این دستگاه هم استفاده بشه. اشتباه شماره 9، بی‌توجهی به حالت جمعیت. بی‌توجهی به حالت جمعیت به این اشاره داره که زمانی که شما دارید کار میکنید اصلا براتون مهم نیست مردم دارن از موسیقی شما لذت میبرن یا نه، سبک شما رو دوست دارن یا نه. اوکی، من الان یه سری آهنگار انتخاب کردم، پشت سر هم دارم میرم بالا، خب میبینم مردم فست شدن، پس باید یه تغییری حتما ایجاد بکنم. یک دیجی خوب در زمانی که داره اجرای زنده رو انجام میده باید همیشه حواسش به مخاطبش باشه، باید نگاه بکنه. حالا درسته شما دارید با تجهیزاتون کار میکنید، میکسر، افکت، سامپلر، هر چیز دیگه‌ای که هست، ولی این وسط باید حتما نگاهتون به جمعیت باشه و ببینید که چه اتفاقی داره میفته. آیا رفتن بالاتر از لحاظ انرژی؟ آیا اومدن پایین‌تر؟ آیا اصلا یو شاید یه سری ترک کردن اون محل رو به خاطر اینکه شاید اصلا موسیقی شما رو دوست نداشتن؟ پس باید حتما حواستون به اون وسط باشه و باید ببینید. وقتی شما حواستون به مخاطبتون نباشه باعث میشه که مخاطب شما ناراضی باشه و خب یواش یواش شاید اصلا اونجا رو ترک بکنه و این باعث میشه که نارضایتی پیش بیاد و اسم شما یه لول میاد پایین تر. اشتباه شماره 10، من این اشتباه شاید میتونستم شماره 1 هم بذارم ولی خب حالا یه جوری ترتیبش رو بالا پایین کردم، استفاده زیاد از افکت ها و لوپ ها. خیلی وقتا من خودم یه جا رفتم یک آهنگی رو یه قسمتش رو یک دیجی لوپ میکنه، مثلا بر فرض مثال یه آهنگی رو انتخاب میکنه، یه آهنگ مثلا چی بگم، فکر کن توی آهنگی داره میگه 1 2 3 4، هی مثلا طرف میگه 1 2 1 2 1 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
اوکی، لوپ یک ابزار خیلی خوبیه که به شما خیلی کمک میکنه و میتونی کار جذابی باش انجام بدی، ولی اگه قرار باشه یه تیکه از آهنگ یا مینی 30 ثانیه همینجوری داره هی لوپ میشه لوپ میشه لوپ میشه، ناخودآگاه مخاطب برمیگرده شما رو نگاه میکنه چه خبره، مگر اینکه توی اون یک برنامه‌ای داشته باشید، یه کار خاصی دارید انجام بدید، نه اینکه مثلا لوپو گرفتی داری دنبال آهنگ بعدی میگردی. یا استفاده زیاد از افکت ها. افکت ها ابزاری هستن که باعث میشه شما جذابیت های بیشتری به آهنگتون اضافه بکنید، ولی اگر افکت رو شما بی جا استفاده بکنید و در جای خودش استفاده نکنید، بسیار بسیار میتونه ضربه بزنه به کار شما. به نظر من اگر یک دی جی به موزیکش افکت نده، خیلی بهتر از اینه که هی بخواد از این افکت به اون افکت، از اون افکت به این افکت. درسته که شما افکت های زیادی دارید، ولی قرار نیست که بخواید همش ازشون استفاده بکنید. در هر دو تا موردی که گفتم، استفاده از لوپ ها یا استفاده از افکت ها اگر بی مورد باشه بسیار به شما ضربه میزنه، ولی اگر به جا استفاده بکنید، اینا ابزارهایی هستن که گذاشتن برای اینکه کار شما بهتر بشه. اگر خوب استفاده بکنید برای شنونده شما جذاب خواهد بود، ولی اگر بی مورد استفاده بکنید فاتحه. اینکه شما چه افکتی رو کجا استفاده بکنید و کجا از لوپ استفاده بکنید همش میشه اون تمرینی که توی خونه انجام میدید. اشتباه شماره 11، تمرین نکردن قبل از اجرا. زمانی که شما برای اجرا میخواهید برید، اون ستی که میخواهید اجرا کنید باید بارها و بارها و بارها توی خونه تمرین کرده باشید. تمام دستگاهاتون رو باید وصل بکنید، تمام سیماتون رو باید وصل بکنید و احساس کنید که دارید اجرا میکنید در بزرگترین فستیوال، در بزرگترین استیج. زمانی که توی خونه این کار رو انجام بدید، اون وقت میتونید تجربه کسب کنید و ایرادای خودتون رو پیدا بکنید. تجهیزاتون رو وصل کنید، اجرا کنید و رکورد کنید. زمانی که بیرون هستید، ورزش میکنید، توی رانندگی هستید، توی خیابون دارید میرید، با هدفون گوش کنید. اون وقته که ایرادای خودتون رو پیدا میکنید، نوت بردارید، بگید آهنگ فلان دقیقه فلان رو من میتونم بهتر انجام بدم و برید توی خونمون رو تلاش کنید انجام بدید. این تنها راهیه که شما میتونید حرفه‌ای بشید. زمانی که شما تمرین کافی داشته باشید، اگر در زمان اجراتون ایرادی هم پیش بیاد، خیلی راحت میتونید با اون مقابله کنید. یعنی چی؟ یعنی الان مثلا برفرض مثلا آقا من موسم از کار افتاد، شاید یکی از پلیرام یه مشکلی براش پیش اومد، چون توی خونه تمرین کردید و به فکر روزهای سخت بودید، اون وقته که میتونید مشکل رو برطرف کنید. پس تمرین توی خونه، توی خونه، توی خونه. دیجی که توی خونش، توی اتاقش نیم ساعت از یک دیجی دیگه بیشتر تمرین کرده باشه، بچه‌ها 70% دیجی موفق‌تری خواهد بود.
پس تمرین توی خونه رو اصلا دست کم نگیرید. شما برای یک اجرایی دارید میرید یه جا، بخواید در مسائل خصوصی دخالت بکنید، رفتید توی خونه آقا اینجا متری چنده، آقا این فرشو چند خریدی، شما شغلتون چیه، ماهی چه حقوق میگیری، بچه‌تون کدوم مدرسه میره، ماشینتون رو چند خریدید، ببخشید این نمیدونم سفر بعدی کجا خواهید بری، مسائل خصوصی دیگران نباید دخواه. خیلی ببین این دایره این اشتباهات خیلی زیاد هست. گزینه شماره 13، یعنی 13 اشتباهی که یک دیجی میتونه انجام بده، بی توجهی به درخواست آهنگ. میدونم حق دارید، خیلیاتون دارید میگید آقا یه نفر یهو میاد یه چیزی به ما میگه، آقا اصلا هیچ ربطی نداره. دقیقاً درسته، میدونم. این برمیگرده به اینی که شما چطور روانشناسی کنید و چطور با اون آدم برخورد بکنید. میتونید خیلی محترمانه باهاشون صحبت بکنید، خیلی راحت بله حتما به روی چشم حتما اجرا میشه، یه مقدار به من زمان بدید. میدونم باز هم الان میخواید قرب، آقا تو نمیدونی یه نفر میاد توی حالت عجیبی، اون موقع دیگه من دیگه کاری نمیشه کرد. ولی اگه همون اول برخوردتون خوب باشه و محترمانه باهاشون برخورد بکنید، اصلا طرف خودش خجالت زده میشه. و اگر میتونید درخواستی رو که از شما دارن حتما توی طول برنامه‌تون اجرا بکنید. اگر قراره یک آهنگی رو، من حالا اسمش رو میذارم آهنگ ایکس، شما میگید من امشب آهنگ ایکس رو حتما پلی میکنم، ولی شاید آخر شب اگه یه نفر دو نفر گفتن آقا میشه آهنگ ایکس رو بذاری برای ما، به جای اینکه آخر شب بندازم یک ساعت میارمش جلوتر، اگر دو نفر گفتن یک ساعت و نیم میارمش جلوتر. در کل اگر شما به درخواست های موزیک توجه نکنید، اون وقت مخاطب شما فهم میکنه که بابا این بنده خدا اصلا توی دنیای دیگه است و اصلا به حس و حال ما توجه نمیکنه. و البته همیشه قرار نیست همه درخواست ها رو شما انجام بدید. عرض کردم خدمتتون با توجه به اون اتفاقی که داره توی اون جمع میفته، شما درخواست ها رو بررسی بکنید، اگر امکان داشت حتما اجرا بکنید، ولی مهم اون برخورد شماست با اون درخواست کننده آهنگ. خب منم با شما موافقم، خیلی وقتا دیجی ها جاهای برنامه رو اجرا میکنن که آدم هایی که میان درخواست آهنگ میدن شاید خیلی حال احوال درستی نداشته باشن، بازم توی اون حال شما باید طرف رو درک بکنید و با احترام بهشون بگید حتما انجام میدم. حالا دیگه اگه انجام ندید دیگه قصر در رفتید. اشتباه شماره 14، شما آهنگی رو پخش میکنید که تا حالا گوشش نکردید. برفرض دارید میرید برای یک اجرای، یه نفر میگه آقا فلان آهنگ جدید اومده حتما اجرا کن، همون موقع دانلود میکنی میذاری تو ستت، شب که رفتی سر اجرا، صبح که رفتی، زور، حالا هر تایمی که رفتی، موقع اجرات همون موقع آهنگو وارد پلی لیستت میکنی بدون اینکه گوشش بکنی، بدون اینکه پردازشش بکنی. بچه‌ها شما یک آهنگو وقتی که دانلود میکنید دیگه ما آهنگ رو برای لذت بردن گوش نمیدیم، اون قسمتی از ابزار کار شماست. اوکی، شما باید آهنگو از اول تا آخر ببینید کجاش شروعشه، کجا پایانشه، کجا قسمت اوج آهنگه، کجا انرژیش بالاست، کجا انرژی پایینه، حالا بعضن کجا وکال داره، کجا وکال نداره، نقطه های شروع یا همون هات کیواتون، مموریاتون، سر ضرباتون، کجا میتونید از لوپ استفاده بکنید، کجا شروع آهنگ میتونه برای میکس کردن باشه و کجا پایان آهنگ برای میکس کردن باشه. بچه‌ها هیچ وقت شما اجازه ندارید آهنگی رو که تا حالا نشنیدید توی اجراتون استفاده بکنید. باید حتما آهنگو 100% شناخته باشید، گوش کرده باشید و بشناسید آهنگ رو. برای اینکه یک میکس هماهنگ داشته باشید و یک میکس خوب و ترتمیز داشته باشید، باید از آهنگ‌هایی استفاده بکنید که قبلا گوش کردید و کاملا باهاشون آشنا هستید، هم برای تکنیک‌های میکس کردن، هم برای ریاکشن‌هایی که شما باید روی موزیکتون داشته باشید. فکر کنید یک آهنگی در هنگامی که داره خلوت میشه، شما میپرید بالا پایین و ریاکشن قسمت انرژی رو از خودتون نشون میدید. خب این میتونه خیلی خنده‌دار باشه. پس حواستون باشه. شماره 15، بی توجهی به تنظیمات صدا. بیش از حد بودن صدای بیس، بیش از حد بودن صدای تریبل یا همون های فرکانس که باعث بشه گوش شنونده رو اذیت بکنه یا بخواد به سیستم صدای شما خسارت وارد بکنه. یا خیلی وقتا اگر شما جایی هستید که از سیستم صدای بزرگ دارید استفاده میکنید، میتونه به تجهیزات اون جایی که دارید برنامه اجرا میکنید آسیب برسونه. خیلی باید دقت بکنید که تنظیمات اکولایزر شما در مستر شما چیه. اگر شما خوش شانس باشید و با یک صدا بردار خوب کار بکنید، این مشکل رو هیچ وقت نخواهید داشت. 16 اشتباهی که میخوام در موردش باهاتون صحبت بکنم، بی توجهی یک دیجی در آهنگ هایی که انتخاب میکنه از لحاظ کیفیت آهنگ، تنظیم و شعر.
خب وقتی شما یک آهنگ جدید رو دارید پخش میکنید و اینی که کسی این آهنگ رو تا حالا نشنیده، خب یه خود برای شنونده شاید عجیب غریب باشه، خب این چه آهنگیه؟ مگر در یک سری از سبک ها و یک سری از دیجی ها که دارن یه سبک هایی رو پلی میکنن که خب شنونده اومده فقط لذت ببره از اون اتفاقی که داره میفته. ولی نه، اگر شما جایی دارید پلی میکنید که احساس میکنید که شنوندهتون دوست داره آهنگ هایی رو بشنوه که به گوشش آشنا باشه، آهنگ هایی هستن که شعرهاشون شاید مناسب نباشه برای اون جمعی که شما درش قرار دارید و همچنین کیفیت آهنگ، خیلی وقتا آهنگ های از تنظیمش خوب نیست، چرا دی جی ها میان ریمیکس میکنن؟ به خاطر اینکه اون آهنگ بشه در یک جای دیگه ازش استفاده کرد. وقتی شما یک آهنگی رو ریمیکس میکنه، یک دیجی میاد یه آهنگ رو ریمیکس میکنه، به این معنا نیست که اون آهنگ خودش بد بوده. اوکی، این آهنگ خیلی خوبه، حالا که اینقدر این آهنگ خوبه، پس ما بیایم اینو قرارش بدیم توی یک حال و هوای دیگه هم بشه ازش استفاده کرد. این دلیل اصلی که یک آهنگ ریمیکس میشه. تنظیم و کیفیت میکس و مستر، حتما دقت کنید تو انتخاب. شماره 17، میکس کردن زمانی که یک آهنگ وکال داره، یعنی یک آهنگی خواننده داره میخونه و شنونده شما هم داره لذت میبره باهاش میخونه و زمانی که اون داره میخونه شما یه آهنگ دیگه که با صدای یه خواننده دیگه هست و میاد اون رو میکس میکنید. هیچ وقت دوتا وکال یا دوتا صدای خواننده رو هم نباید میکس بکنید. این که تمام شد، وکال بعدی. وکال که تمام شد، وکال بعدی. حالا میتونید وکال تمام شد، یک ملودی یا وکال بعدی. حواستون باشه هیچ وقت دو تا وکال رو و دو تا صدای خواننده رو در هنگام میکس کردن روی هم نندازید، چون این باعث میشه که شنونده شما تسمه تایم پاره کنه. شماره 18، نگم براتون. میتونم دو قسمت بکنم شماره 18 رو. یک اشتباهی که خیلی دیجی ها انجام میدن. موزیکو گذاشتی، شنوندهتون داره گوش میکنه، همه دارن شما رو نگاه میکنن، شما تو موبایلت داری اینستاگرام بالا پایین میکنی، شما داری تکس میزنی مثلا فلانی چه خبر، شما داری با یه نفر ویدیو کال میکنی. خب این چی میشه؟ شنونده از شما یه مقدار دور میشه. استفاده بیدلیل از تلفن همراه. چرا؟ شاید شما یه موقع مثلا یه نفر میخواد یه هماهنگی بکنه، یه آدرسی یه چیزی برای شما بفرسته، خیلی سریع اون زیر میز میبرید انجام میدید، تکس میزنید. یا مثلا من خودم وقتی بخوام پشت تلفن صحبت بکنم، به خدا میرم زیر میز تلفنمو حرف میزنم میام بالا، چون دوست ندارم موقعی که پشت دستگاه هستم یا دارم کار انجام میدم کسی منو در حال صحبت کردن با تلفن ببینه. این یک. دو، سیگار کشیدن روی استیج. کاری ندارم به یک سری از دی جی هایی که در یک جاهای اجرا میکنن که حالا داستانش فرق میکنه، ولی اگر میتونید روی استیج سیگار نکشید، حالا توی هر حالتی هم که بودید، مخاطب شما در حال سیگار کشیدن نبینه. شماره 19، خیلی توی ایران کسی بهش توجه نمیکنه، استفاده از آهنگا بدون کپی رایت، یعنی بدون اجازه از صاحب اثر. ولی میدونم در کشورهای پیشرفته قانون کپی رایت رعایت میشه و زمانی که شما برای یک ایونت یه جا دارید میرید برای اجرای برنامه، آهنگایی که پخش میکنید، حالا خود من برام تا حالا پیش نیومده، ولی میگن باید کپی رایتشون رو و مجوز پخششون رو داشته باشید. ولی در لایو استریم ها، در اینستاگرام، در فیسبوک، در یوتیوب، شما اگر میخواهید یک لایو ستی رو اجرا بکنید، باید حتما قوانین کپی رایت رو بلد باشید و بدونید که چیکار باید انجام بدید. شاید یه موقع شما یک آهنگ رو استفاده بکنید و استفاده از همون اون آهنگ بدون اجازه صاحب اثر باعث بشه که یه کارت قرمز به شما بدن و اکانت شما رو برای همیشه ببندن. پس سعی کنید در مورد کپی رایت و قوانین اون یه خورده اطلاعات بیشتری داشته باشید. من یه ویدیو درست کردم در مورد کپی رایت و اینی که چجوری شما باید برای درست کردن لایو ستتون چه قوانین رو باید استفاده بکنید. این لینکش رو میذارم این بالا. دستم رفت بیرون کادر. میتونید این ویدیو رو حتما سر فرصت ببینید. شماره 20، اجازه ندید هیچ وقت استرس به شما غلبه بکنه. هر اتفاقی که داره میفته، شما فکر کن، حالا خیلی از اتفاقا رو نمیتونم بگم، ولی همه ماها زمانی که داریم کار انجام میدیم، همه دی جی ها همیشه یک استرسی داریم، درسته؟ اون استرس اصلی حالا به کنار، شاید چه میدونم یا یک ایراد فنی پیش اومده باشه، شاید یکی از دستگاهاتون درست کار نکنه، شاید یه آشنایی شما اونجا دیدید، شاید شما یه کسی رو که نباید میدیدید، شاید یه کسی که به شما گفته من خونه خوابم و الان اونجا با یکی دیگه دیدید. هر اتفاقی میتونه باشه. اجازه ندید استرس به ظاهر شما
غلبه بکنه. من از درون داغونم و الان له لوردم، دارم کار انجام میدم پشت دستگاه، ولی نمیذارم از قیافم کسی بفهمه که من استرس دارم. آقا من آهنگم داره تموم میشه، تا 10 ثانیه دیگه هنوز آهنگ بعدی رو پیدا نکردم. به جای اینکه پشت دستگاه بال بزنم، خیلی با اعتماد به نفس سعی کنید تمرین کنید، جلوی آینه کار کنید. موقعی که دارید کار انجام میدید، وقتی که جلوی آینه میکس میکنید، حرکات خودتون رو میبینید. مثلا میگم من بدم میاد، شاید مثلا دوست نداشته باشم موقع هدفون رو اینجوری رو گوشم بذارم، عادت میکنم میگم آقا من هدفون رو با دستم نگه میدارم. حرکاتتون رو وقتی جلوی آینه ببینید، هم میتونید جلوی استرس خودتون رو بگیرید، هم اعتماد به نفستون بهتر میشه، همینی که استایل خودتون رو پیدا میکنید. شماره 21. یه ایرادی که من خیلی وقتا خودم دیدم، زود عوض کردن یا دیر عوض کردن یک آهنگه. خب آهنگای قدیمی خیلیاشون تایماشون طولانی تر بوده، شاید شما یه آهنگی استفاده بکنید که اکستندد میکس باشه، قرار نیست که از بیت اول تا بیت آخر این آهنگو شما پلی بکنید، یا یه آهنگی هست شما تا پلی میکنید خواننده تا میاد بخونه سری شما میکسش میکنه با یه آهنگ دیگه، شنونده تا میاد ارتباط برقرار بکنه، چیکار میکنید؟ شما موزیک رو عوض کردید و این باعث میشه مقدار شنونده سردرگم بشه. اینم جزو اشتباهاتی که من خیلی دیدم، مخصوصا زمانی که یک آهنگو یا 7 دقیقه شما گذاشتید. پس دیجی کارش چیه؟ نباید بذارید شنوندتون خسته بشه از یک آهنگی. شماره 22. اینی که شما بی‌توجه بکنید که چه اتفاقی داره میافته توی جمع. فکر کن حالا یه تولدی هست، از شما آهنگ تولد بخوان، شاید یک دیجی هستی که توی عروسی داری میری، شاید توی کافه هستی، شاید توی یک ایونتی هستی که در اون لحظه خاص باید یک آهنگ خاصی پخش بشه. چون میگم یک دیجی فقط قرار نیست توی پارتی یا توی کلاب باشه، دیجی ما داریم که تو زمین فوتبال موزیک میکس میکنه برای بین دو نیمه، دیجی داریم که توی فشن شو داره کار میکنه. میگم اینا به خاطر اینکه این دنیای بزرگ و عجیب غریبی داره، من نمیتونم دقیق بهتون بگم، ولی حواستون باشه چه اتفاقی داره میفته و شما چرا اونجا هستید. اون لحظه‌ای که شما اونجا هستید، بر فرض مثال اگر توی یک عروسی هستید، زمانی که اون عروس و داماد دارن وارد مجلس شما میشن، شما دارید آهنگ تولد میذارید، یا برعکسش توی آهنگ تولد شما دارید آهنگ عروسی میذارید. پس باید دقت کنید جمع از شما چی میخواد. بله نوآوری شما خیلی مهمه، اینکه شما چی رو انتخاب بکنید و کجا چه کاری انجام بدید، ولی جمع یک نیازی داره، شما باید موزیکتون اون نیاز رو برآورده بکنید. شماره 23. ایرادی که خیلی میتونم در موردش آدمای زیادی رو اسم ببرم و جاهای مختلفی رو، استفاده بیش از حد از میکروفون. میکروفون ابزار خیلی خوبیه، خیلی کمک میکنه به دیجی ها برای مدیریت کردن برنامه‌تون، و ما دیدیم توی تومارالند، توی بزرگترین فستیوال ها از میکروفون استفاده میشه، توی کوچکترین مهمونی ها هم داره از میکروفون استفاده میشه، ولی اینکه چه مقدار ازش استفاده بشه. در بعضی از جمع ها هست، اگر شما قرار باشه میکروفون رو بگیرید دستتون از اول حرف بزنید تا آخرش، شنونده بدش میاد، میگه آقا ولش کن چی، مگه اومدیم سخنرانی؟ خیلی وقتا من میبینم دیجی ها برای انتقال انرژی به مخاطبشون میکروفون رو میگیرن داد میزنن توش، اصلا وای. چرا؟ دقت کنید، قرار نیستش که شما بلنگو رو پاره بکنید با حنجرتون. میکروفون یک ابزاریه که باید درست و به جا ازش استفاده بشه. استفاده زیاد از میکروفون باعث میشه کل کار شما زیر سوال بره. اگر دوستی دارید که میدونید از میکروفون زیاد استفاده میکنه، حتما این ویدیو رو همین الان براش بفرستید. شماره 24. همونطور که گفتم که استفاده زیاد از میکروفون خیلی بده، اینی که شما بخواید یه گوشه هم وایسید با هیچ کس معاشرت نکنید، اینم نکته بدیه. یک دیجی باید خیلی با انرژی، خیلی اکتیو و خیلی خوش اخلاق با همه آدم‌ها روی خوش داشته باشه. زمانی که شما وارد یک جمعی میشید، مردم به 3 تا چیز نگاه میکنن. اول ظاهر شما، 2 شخصیت شما، و در وهله سوم تازه میبینن شما چه هنری دارید. اون دوتای اول خیلی مهمه. سعی کنید با همه خونگرم، مهربون و با ادب باشید. برای بهتر شدن توی این مورد شما باید چند تا نکته رو داشته باشید. اول از همه خودشناسی، یعنی خودتون رو بشناسید، اعتماد به نفس داشته باشید و بتونید با آدم معاشرت بکنید. دومین چیزش میتونه تمرکز بر مهارت‌های ارتباطی شما باشه. اینکه با مردم بتونید گرم بگیرید، بتونید بگید، بخندید، معاشرت بکنید. قدرت بیان خوبی داشته باشید، بتونید درست کلمات رو تلفظ بکنید و با لحن خوبی بتونید باشون صحبت بکنید. و یه چیز دیگه این که اندیشه مثبت، فکر مثبت، انرژی خوب. وقتی شما آدمی باشید که انرژی خوب داشته باشید و همه باهاتون حال کنن، میگن آقا فلانی خیلی باحاله، این یعنی تو انرژی خوبی داری. وقتی ازت تعریف میکنم میگن چقدر باحالی، چقدر مشتی، با دمش گرم فلان،
یه موقع مثلا میگن آقا فلانی چقدر فلانی چقدر یارو هیچ چقدر میگیره. خب اینا چیه؟ یعنی انرژی یارو منفیه دیگه، ولی میدونم شما همون انرژی مثبته. 25مین ایرادی که میتونم بگم اینه که شما باید بدونید وقتی به عنوان یک دیجی رفتید یک جا، باید تمرکز داشته باشید روی اجرای موسیقی. حالا شاید توی جمع دوستان شما برید از شما یه سری کارهای دیگه بخوان و شما باید حواستون به خیلی، میتونید برید با یه نفر اونجا آشنا بشید، میتونید برید یه نوشیدنی بخورید، میتونید برید بود غذا بخورید، پذیرایی کنید از خودتون. ولی زمانی که شما به عنوان یک دیجی رفتید یه جا، شما باید تمرکز داشته باشید، اولویت کارتون اجرای موسیقیتونه، این که شما باید یه کار بکنید دیگران از موسیقی لذت ببرن در اون جمعی که هستن. اوکی؟ پس نباید کار دیگه ای انجام بدید که اون کار اصلیتون فراموش بشه. امیدوارم منظورمو گرفته باشید چی میگم. تو جاده خاکی نزن، کارتو انجام بده. حالا خواستی کار دیگه هم بکنی یه جای دیگه انجام بده. 26مین اشتباهی که من میبینم دیجی ها انجام میدن اینه که تمرکزشون به کارشون نیست. حالا گفتم توی توضیحاتم که زمانی که شما با تلفن همراهتون یا دارید با یه کسی معاشرتی میکنید باعث میشه که شما حواستون پرت بشه، ولی این رو باید در یک قسمت جداگونه میگفتم که شما رفتید برای یک اجرای خوب. شما هیچ وقت توی این ویدیوها نمیبینید یه دیجی حرفه‌ای حواسش به موبایلش باشه. بزرگترین استفاده‌ای که از موبایلش بکنه در زمانی که انرژی مردم یک انرژی خوب هست، طرف گوشیش در میاره یه استوری خوب، یه عکس خوب، اونم برای تولید محتوا در فضای مجازیش این کار انجام میده. معاشرت بیدلیل به آدم ها، رفتن بیرون، اومدن، حالا گفتم با سیگار کشیدن و کارهای اضافی باعث میشه که اختلال توی کار شما ایجاد بشه و شما از چشم مخاطباتون بیافتید. بهتر موقعی که دارید کار میکنید گوشیتون رو سایلنت بکنید و تمام مسیج‌ها و پیاماتون رو بذارید برای یک موقع دیگه، چون در اون زمانی که شما دارید کار میکنید دارید بهترین لحظه آدم ها رو براشون رقم میزنید. مخاطب شما در طول هفته کار کرده، انرژیشو گذاشته، به هر حال اومده پیش شما و جایی که شما هستید میخواد لذت ببره از موسیقی در هر جایی که هستید. پس شما باید برای لحظه به لحظه‌ای که اون آدم داره با شما میگذرونه احترام قائل باشید. میتونید توی موقعی که سرتون خلوت تر باشه خیلی بهتر به مسیجاتون جواب بدید. 27مین ایرادی که من میبینم، بچه ها دستگاه میخوانن و اصلا نمیدن دستگاهشون چه کارهایی انجام میده. اه این سمپل داره، اه این افکت داره، اه دستگاه من 4 کاناله، من فکر کنم 2 کاناله، اه این نمیدونم فلانه، اه بیس. تا زمانی که دستگاهتو کامل نشناختی اصلا نباید بری اجرا. مگه میشه؟ مگه داریم؟ واقعا الان خیلی از دی جی ها میبینیم اومده رفته سر برنامه میگه آقا این دکمه چی کار میکنه؟ نمیدونم. این چیه؟ نمیدونم. درسته داری کار رو انجام میدی، درسته از این موزیک داری میری توی اون موزیک، ولی باید کامل دستگاهتو بشناسی. وقتی بدونی این آپشن ها رو داره، خب خیلی کارت راحت‌تر میشه. مثل این نفر که پول داده رفته یک ماشین خوب خریده، به جای اینکه درو واکنه بره تو از پنجره میره تو. دستگاهتو کامل بشناس و بعد برو اجرا. 28مین اشتباهی که من میبینم بچه ها انجام میدن، بروز نبودن پلیلیستتون. آهنگ هایی اومده که هیت شده، همه دارن گوش میکنن، این ور اون ور، به به این آهنگ ترکونده، از در که میری تو همه میگن آقا فلان آهنگ جدید اومده شنیدی اونو؟ تو میگی نه. مگه داریم؟ شما باید بروز باشه پلیلیستتون. خیلی هم ساده، میتونید پادکست های مختلف رو گوش بکنید، میتونید توی رادیوهای اینترنتی گوش بکنید، یوتیوب نگاه بکنید، بالاخره دوستا آشناها با دیجی های دیگه میتونید مشورت بکنید، اجراهای دیگر رو گوش کنید. وقتی یه پادکستی هیت میشه به خاطر اینکه آهنگای خوبی درش استفاده شده، شما میتونید همون آهنگا رو به صورت سینگل ترک توی میکساتون استفاده بکنید. پس پلیلیستتون باید حتما به روز باشه. اشتباه 29م، ترسیدن از استفاده از تکنیک های جدید. اصلا نترسید. چرا میترسید؟ توی خونه میتونید تمرین بکنید، از تکنیک‌های جدید استفاده بکنید، کارهای جدید و متفاوت انجام بدید. به قول چند تا از کارفرماهایی که با دیجی‌ها کار میکنن میگن یه دیجی 2 دفعه میاد پیش ما دفعه سوم دستشو خوندیم، میدونیم بعد از این آهنگ اینو میذاره، بعد از این آهنگ اینو میذاره. هر چقدر شما غیر قابل پیش‌بینی تر باشید توی کارتون موفق ترید. اجازه ندید سری شما رو پیدا بکنن، همیشه باید سورپرایزشون بکنید. حالا من بعضی از شاگردام هستم باهاشون صحبت میکنم، میگن آقا ما یه جا داریم پلی میکنیم هفته 4 شب. خب طبیعتا این اتفاق میفته. میگم آره میفته،
ولی سعی کن همه رو یه جور انجام ندید. همیشه باید غیر قابل پیش بینی باشید. شاید موزیکا همون باشه، ولی از تکنیک های جدید استفاده کنید. شما میتونید با عضو شدن توی سایت هایی که سمپل ازشون دانلود بکنید، از سمپل های جدید استفاده بکنید، افکت های جدید استفاده بکنید، میتونید آهنگتون رو متفاوت بکنید و هر چند وقت یه بار خودتون رو آپدیت بکنید. دی جی های معروف هم بچه‌ها وقتی یه تور میرن، طرف مثلا 4 ماه 5 ماه یه توری رو داره انجام میده، شاید موزیکاش تقریبا توی یه ماهه باشه، ولی وقتی اون تور تموم شد کل اون ست رو میذاره کنار، دوباره از اول پلی لیست میچینه. قرار نیست شما یک پلی لیست رو تا آخر عمرتون اجرا بکنید، جاهاشو عوض بکنید. شاید یه سری موسیقی ها باید همیشه باشه، ولی ترتیب و جاهاشون رو عوض بکنید و نوع میکس کردنتون رو تغییر بدید. و شماره آخر، سیومین اشتباهی که میخوام در موردش صحبت بکنم، هر جا شما میرید برای اجرای برنامه با آدمهایی که اونجا هستن باید ارتباط خوب داشته باشید. یه روز شما عصبی هستید، یه روز شما خسته اید، یه روز شما خوابتون میاد، از اون کسی که دم در ایستاده تا اون آدمی که در رأس اون مجموعه هست، شما باید با همه ارتباط خوبی داشته باشید. اگر شما در یک عروسی قرار برنامه اجرا بکنید، از اون مهمان داره باید باهاش خوب باشید، احترام، برخورد خوب، از اون کسی که نگهبانه، از اون کسی که اونجا داره پذیرایی میکنه، از اون کسی که مدیر سالانه، تا اون کسی که حالا صاحب اون مجموعه است، خانواده هایی که اونجا هستن، یا شما برفرض توی کلابی که دارید میرید، از اون کسی که بادیگارد اونجا، کسی که اونجا بارمنه، یا هر کسی، من نمیدونم، توی هر سبکی که دارید کار انجام میدید، ارتباط خوب، دوستانه و اسم آدم ها رو یاد بگیرید. از درمیری تو با اسم با آدم ها صحبت کنید. سلام علی جون، سلام آلبرت جان، سلام آربی جان، سلام هوشنگ، هر کسی که هست. این خیلی مهمه. شما اگر جایی دارید میرید، وقتی که با آدم ها صمیمی بشید، اتفاقات خیلی بهتری در آینده کاری شما خواهد افتاد. توی این گزینه‌هایی که انتخاب کردم میتونست خیلی چیزهای دیگه هم باشه. مثلا اینی که شما میتونید با همکاراتون همیشه ارتباط خوبی داشته باشید و دلیلی نداره برای اینکه کسی رو تا حالا ندیدید بخواید بگید آقا من عکس یارو حال نمی‌کنم، مثلا فلان اینا، بخواید باهاش رابطه بدی داشته باشید. خیلی گزینه‌هایی بود، خیلی خیلی. مثلا بعضی از کسایی که دارن توی یک مجموعه کار می‌کنن، از لحاظ بالا پایین رفتن قیمت بخوان هی با هم کلکل بکنن. مثلا شاید شما دی جی نیستید و یک آدمی هستی که از روی کنجکاوی دارین ویدیو رو نگاه می‌کنی، بگید یه روز ما فلانجا بودیم، اینجوری شد، اینجوری شد، میتونه یکی از اشتباهات باشه. میتونید توی کامنت نظر خودتون رو بذارید و اگر گزینه‌ای هست که از ذهن من در رفت یا از قلم افتاد، شما اینجا اضافه بکنید. البته چیزایی که قابل پخش باشه. من خودم خیلی چیزای دیگه بود میتونستم بگم، ولی خب حالا چیزایی گفتم که قابل پخش باشه. در مورد مسائل اخلاقی اینا هممون میدونیم یک دیجی باید از لحاظ اخلاقی اوکی باشه. هر چی هست، هر کاری میکنی، هر چیزی که هستی بیرون استیج اشکالی نداره، ولی وقتی که میای روی استیج، تمرکز، مدیریت و حواست باید به اطرافت باشه. ایشالا که این ویدیو به درتون خورده باشه. اول ویدیو هم گفتم حتما یادتون باشه لایک بکنید، صفحه منو سابسکرایب بکنید تا بتونم ویدیوهای بیشتری براتون درست بکنم. یه خورده با تأخیر بود به خاطر اینکه سرما خورده بودم، شاید هم هنوز صدام یه ذره گرفته باشه. تا ویدیوی بعدی که به زودی در کنارتون خواهم بود، خداحافظ.